پروردگارا سینه‌ام را گشاده دار و کار را بر من آسان کن. گره از زبانم بگشای تا سخنم را درک کنند. عرض ادب، اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحال و خرسند از اینکه دوباره برگشتم و قراره با همدیگه چند دقیقه رو همسفر کلام حافظ باشیم. دلیل غیبت هم لطف داشتید و توی کامنت ها دیدم دوستان جویای احوالم بودن. چیز خاصی نبود، فقط این موقع از سال که میشه دچار حساسیت فصلی میشم و واقعا اون حال خوبی که نیاز بود بخوام بیام و با تو رفیق جان به اشتراک بذارم نبودش و دیدم که اگر نباشم بهتر از این که بیام و کم انرژی حضور داشته باشم. بر من ببخش. چیزی که متوجه شدم اینه که خیلی از مواقع میایم درگیر یک سری از ویدیوهای انگیزشی، پادکست های انگیزشی میشیم، مطالب انگیزشی میشیم و توصیه و خواهشم اینه که خیلی سراغش نرو، خیلی کم سعی کن بهش سر بزنی، مخصوصا ویدیوهایی که مربوط به هدف گذاری میشه. نه تنها شاید نتونه بهمون کمک کنه، بلکه شاید اصلا به ما آسیب بزنه. به خیلی از حتی حداقل ها هم توجه نمیشه و رعایت نمیشه. خب دقیقاً اسمش روشه، انگیزشیه، هیجانیه، توی لحظه ممکنه کار بکنه. توی دنیای واقعی انسان ها همه با همدیگه متفاوتیم، به لحاظ شخصیتی، به لحاظ توانایی، به لحاظ ساختار ذهنی و توی خیلی از این مطالب یک موضوعات به صورت یکسان و یک نسخه پیچیده میشه. مثلا این که شروع کن، از همین امروز استارتشو بزن، یا مثلا تو میتونی به هر چی که میخوایی برسی. ولی واقعیت اینه که اینجوری نیست. قرار نیست ما به هر چی که میخواییم برسیم، تو ذهنمون باشیم و این باعث میشه که ما توی حالت انتظار و تله انتظار گیر کنیم و نمیخوام کلن بگم بذاریمش کنار، ولی بتونیم یکم سرگرم کننده تر بهش نگاه کنیم و این چیزی بود که دوست داشتم با تو رفیق جان در میونش بذارم. عرضم به خدمتت که بریم سراغ پیام امروز. ببینیم امروز توی صحبت حافظ چیزی هست که دستگیرمون بشه. پس خواهشم اینه که هوشیار باش، نیت کن، تصور کن هر آنچه که برات خیره. بریم ببینیم چه غزلی امروز چه پیامی برامون داره. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی آماده ای، بریم سراغ پیام امروز. روزه خلد برین خلوت درویشان است، مایه محتشمی خدمت درویشان است. گنج عزلت که طلسمات عجایب دارد، فتح آن در نظر رحمت درویشان است. قصر فردوس که رضوانش به دربانی رفت، منظری از چمن نزهت درویشان است. آنچه زر می شود از پرتو آن قلب سیاه، کیمیایی است که در صحبت درویشان است. آنکه پیشش بنهد تاج تکبر خورشید، کبریایی است که در حشمت درویشان است. دولتی را که نباشد غم از آسیب زوال، بی تکلف بشنو دولت درویشان است. خسروان قبله حاجات جهانند، ولی سببش بندگی حضرت درویشان است. روی مقصود که شاهان به دعا می طلبند، مظهرش آینه
طلعت درویشان است. از کران تا به کران لشکر ظلم است، ولی از ازل تا به ابد فرصت درویشان است. ای توانگر مفروش این همه نخوت، که تو را سر و زر در کنف همت درویشان است. گنج قارون که فرو می شود از قهر، هنوز خوانده باشی که هم از غیرت درویشان است. حافظ ار آب حیات ازلی می خواهی، منبعش خاک در خلوت درویشان است. من غلام نظر آصف عهدم، کو را صورت خواجگی و سیرت درویشان است. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از لسان الغیب حافظ شیرازی. در ابتدا اینو بگم که این غزل 49 حضرت حافظ یکی از اون تابلوهایی که چهره مثبت درویشان و حافظ نقاشی کرده به زیبایی تمام و در وصف حال درویشانه و به شکل مبالغه آمیزی بهشت، تابندگی خورشید و آب حیات و حافظ مدیون حضور درویشانه و اینو در تمام ابیاتش داره تکرار میکنه. و اگر بخوایم اینو با شرایط امروزی خودمون بسنجیم، بحث درویش بودن و درویش مسلک بودن که همه نسبت بهش یک شناختی داریم، خب یک سبک زندگیه، یک نوع لایف استایلیه که همه میشناسیمش و اینو داره به کنایه میگه که با قناعت و سادگی زندگی کردن خیلی راحت تره که بخوای درگیر ظواهر و زرق و برق زندگی و دنیا باشی. پس چقدر خوبه که حواسمون باشه و هرگز فریب ثروت و چیزهایی رو که میتونه ما رو از هدف اصلیمون دور کنه نخوریم. خیلی از مواقع درگیر آرزوهای دست نیافتنی میشیم و این باعث میشه که تو لحظه‌ای که باید توجهمون و حواسمون به خودمون و زندگیمون باشه و بعضی جاها که واقعا باید تلاشمون رو بیشتر کنیم رها میکنیم. چرا؟ چون فکر میکنیم که قراره یه روزی اون شرایطی که مد نظرمون هستش برامون فراهم بشه و خیلی الان لازم نیست که تلاش کنیم و خودش خود به خود پیش بیاد. پس چقدر خوبه که بتونیم یاد بگیریم در لحظه زندگی کنیم و این پیامیه که حافظ برای تو داره. در ادامه میگه که غرور و تکبر از خودت دور کن و از ایمان به خدا و توکل بر نیرویی که داره تو رو به حرکت وامی داره غافل نشو. پیام میگه قرار نیست اتفاقات عجیبی رخ بده که بخوای بهشت رو ببینی. بهشت و آسایش در گروه خدمت به خلقه. سعی کن رضایت مخلوق رو به دست بیاری که مطمئن باش با این کار رضای خالق هم به دنبالش هست. تو دل خودش داره میگه که به دنبال مادیات عمر پر ارزش خودتو صرف پیدا کردن گنج نکن که گنج واقعی در بی‌نیازی نهفته است. و اگر نیتی که در سر داشتی بخوای براش بدونی که این پیام حافظ چی در نظر گرفته، اینه که آینده بسیار درخشانه، مسافر حالش خوبه و تولدی دیگر در انتظارته، آسودگی و رفاه حاصل میشه و خرید و فروش هر دو برات مناسبه.
در ادامه نیتی که داری یکم باید به اعصاب خودت مسلط باشی. دلیلش چیه؟ انسانی پاک نیت و مهربان و صمیمی هستی و همین باعث میشه که خیلیا بخوان مدام باهات نشست و برخاست داشته باشن. به همین جهت عده زیادی هم بهت حسادت میکنن و موجبات ناراحتی تو فراهم میکنن. برای اینه که باید به اعصابت مسلط باشی و در انتها بدون نیتی که در سر داری بسیار خوبه و نیاز به کوشش و اراده داره که باید با تلاش و صبر به دست بیاری. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. در پایان از خدا میخوام کمکمون کنه که خیلی جاها بتونیم ببخشیم و بدون اینکه شاید اطرافیانمون متوجه بشن بتونیم بگذریم، بتونیم گذشت کنیم در حق کسی بدون اینکه شاید خودش متوجه بشه که شاید با این کار یه روزی یه گوشه دنیا یکی در حق ما گذشت کنه. پوینده باشی و پایدار.